سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. در هفته‌های گذشته ما روزهای مهم زیادی رو پشت سر گذاشتیم، مثل روز بزرگداشت سعدی، روز معمار، روز کارگر و روز بزرگداشت فردوسی که البته خب خدا رو شکر حکیم طوس چند صد ساله که دیگه بین ما نیست تا ببینه کیا دارن توی مراسم بزرگداشتش سخنرانی میکنن. آیین بزرگداشت فردوسی و پاسداشت زبان فارسی برگزار و نشان قند پارسی رونمایی شد. نشان قند پارسی، تنها دلیلی که میشه واسه حضور یکی مثل حداد عادل توی این مراسم پیدا کرد همین قنده، چون کلا ایشون به چیزایی که قابلیت حل شدن داخل چای رو دارن علاقه‌منده. البته اگه دست من بود ایشان رو به جای مراسم بزرگداشت فردوسی به این مراسم دعوت می‌کردم. ثبت اسم 531 روستایی که صهیونیست‌ها تخریب کردن روی پارچه نوشته‌های مراسم روز نکبت در رام‌الله. روز نکبت؟ واقعا چقدر جای این روز در تقویم رسمی ما خالی بود. البته ما این روز رو در 12 و 22 بهمن به صورت غیر رسمی جشن می‌گیریم، ولی خب از اونجایی که حجم نکبت‌های 42 سال اخیر خیلی زیاد بوده، به نظر من بیشتر از یکی دو روز رو باید به عنوان روز نکبت نامگذاری کرد. ما کلی تولدی، کلی سالروز و کلی اتفاقات نکبتبار جدید هم داریم که حیفن اگه ثبت نشن توی تقویم. صفحه توییتر شهرک اکباتان هم از تخریب کافه‌های شهرک به دلیل فشار بر مردم شهرک اکباتان و به بهانه رعایت نکردن حجاب اجباری خبر داده. بله، پس خودتون برید همین الان با خودکار داخل تقویم یادداشت کنید 24 اردیبهشت ماه سالروز تخریب کافه‌های شهرک اکباتان توسط نکبتان. 19 اردیبهشت هم روز ملی مبارزه با آستین کوتاه و کراوات. ادامه واکنش‌ها به ابلاغ شاخص‌های موسوم به عفاف و حجاب و ممنوعیت استفاده از کراوات برای مردان در دستگاه‌های دولتی. کراوات؟ والا تا جایی که من یادم میاد 99% کارمندای دولتی به پوشیدن صندل قهوه‌ای و جوراب سفید معروف بودن، نه زدن کراوات. آستیناشون هم نهایتا وقتی میرفتن توالت واسه وضو میدادن بالا. من امروز صبح که داشتم وارد وزارت خارجه میشدم، دوستان دم در حراست به بنده گفتن چون آستین کوتاه تنت هست دیگه نمیتونی وارد وزارت خارجه بشی. بله خب اونجا اسم شاید واسه بقیه کشورها وزارت خارجه باشه، ولی واسه ایرانی‌ها در اصل وزارت داخله محسوب میشه. وظیفه‌ش هم اینه که سرشو بکنه داخل ماتحت مردم، ببینه چی میخورن، چی میپوشن، کجا میرن، کجا میان. چند تا چیز رو توی نیروهای مسلح جمهوری اسلامی انقلابیون من باب کردم. یکی آستین کوتاه. شما هر چی عکسای اون موقع منو ببینید من همه آستینم بالاست. آها، پس آستین بالا رو تو باب کردی بین اونا. اوکی، دمت گرم. شما که اینقدر کار درسته بگو شلوار پایین رو کی باب کرد بین شما که الان 40 سال کل مملکت رو با مستر اشتباه گرفتین؟ حجاب نماد جمهوری اسلامی ایران است و اگر قرار شد در کشور حجاب نباشه دیگه اسم جمهوری اسلامی گذاشتن خیلی معنا پیدا نمی‌کنه. نه بابا اینجوری هم نیست. حالا حجاب هم نباشه شما کلی چیزای دیگه دارین که میتونین به اسمتون معنا بدین باش. دزدی هست، اختلاس هست، تروریسم هست، حماقت هست، راندخوری و فساد هست، کشت و کشتار هست. من تا صبح میتونم براتون نماد اسم ببرم. آیا حجاب در روح و روان جامعه ما تأثیرگذار هست یا نه؟ بله تا دسته خیلی اثرگذاره. الان تقریبا 99% کسایی که مجبورن تو مغز تابستون روسری سرشون کنن تو دلشون میرینن تو روح اونایی که انقلاب کردن. برای همین رابطه خیلی مستقیمی بین حجاب و روح در جامعه وجود داره. در کشورهای اروپایی و بنده در بعضی سفرها هم شاهد بودم پلیس رسما اعلام میکنه وقتی غروب میشه، شب میشه، خانم‌ها دیگه تو خیابونا نباشن. ما تضمینی برای امنیت خانم‌ها نداریم. بله اینجا زن بعد از 9 شب بیرون باشه اصلا امنیت نداره.
یا اسید میپاشن تو صورتش یا سطل ماس میکوبن تو کلش. کلا تو اروپا فقط باید بتمن باشه که بتونی وقتی هوا تاریکه با خیال راحت بیای تو خیابون. همین تاریخ اروپا نشون داده فرهنگ حجاب تا 100 سال پیش در اروپا بود. حالا 1% هم جفنگیاتتو بپذیریم، بازم خودت داری میگی 100 سال پیش، یعنی یه قرن قبل. خب اگه میخواستن مثل 100 سال پیش زندگی کنن که الان اسمشون آلمان و انگلیس و فرانسه نبود، میشد جمهوری اسلامی. الان شما وقتی وارد مثلا آلمان میشید، فرانسه میشید، کشوری نیست که بگه مثلا آقا من میخوام بیام الان برهنه تو خیابون. یا نه، حدی دارن، حدودی دارن، قانونی دارن. خب پس نتیجه میگیریم چون در اروپا مردم نمیتونن با لخت توی خیابون راه برن، مردم ایران هم نباید بتونن با کله لخت توی خیابون راه برن. چون از نگاه آخوندا سر و ته آدما با هم فرقی نداره و شورت و روسری کاربردشون یکیه. الان گشت ارشاد منو میگیره. خب چرا اصلا باید اجازه داده بشه به این؟ مگه ما هزاران جمع شده دیگه. نه خب فعلا هست، الان هست، من دیدم هست گشت ارشاد. سر چی بحث میکنید آخه؟ مشکل مردم اگه گشت ارشاد بود که تو شعاراشون میگفتن توپ تانک فشفشه ارشاد باید گم بشه، یا چه میدونم نه اینوری نه اونوری دم تو گشت و روسری. یعنی حق انتخاب نداری. می‌بینید اکثریت جامعه با اون واقعا حق نداری. واقعا نداریم یا تو حقی یا نداریم. ببین کل دنیا همینه. والا مارکوپولو که کل زندگیشو گذاشت تا کل دنیا رو با کشتی بگرده، اینقدر در مورد کل دنیا حرف نزده که اینا زدن. یه کتاب نوشت به اسم سفرهای مارکوپولو، تموم شد رفت. اینا نهایتا از قم با اتوبوس رفتن جمکران تو چاه نامه بندازن، بعد از سیبری تا آفریقای جنوبی واسه همه فتوا صادر میکنن. بله یه جایی هم ممکنه مثلا در قوانین و تقنین برخورد تازیانه بیاد. برخورد تازیانه یا وحشیانه؟ چون الان تو کل دنیا به جز شما و طالبان و یکی دو تا حکومت تروریستی دیگه هیچ کس حق نداره کسی رو شلاق بزنه. اونایی هم که تو بعضی فیلم‌ها می‌بینید شلاق میزنن جنبه تنبیهی نداره، تفریحیه. محل اجراش هم تو تخت خواب، نه وسط میدون شهر در ملأ عام. مثلا فرض کنید اگر یک عده از پسرهای لات و البات دخترای مردم رو آزار بدن، خب اینو بشینیم بگیم بچه‌ها بشینید با هم فرهنگ سازی کنیم. این اگر تازیانش نزنی آرام نمیگیره. تازیانه چرا؟ با کسی که دخترای مردم آزار میده بشینید گفتگو کنید، چون نقاط مشترک زیادی باهاش دارید. اونم یکیه مثل شما. خب حالا شما به سبک خودتون با سطل ماست و پونز و امر به معروف و گشت ارشاد دخترای مردم آزار میدید، اون با تیکه و متلک و مزاحمت خیابونی. میتواند یکی از عوامل بی‌حجابی وضعیت اقتصادی هم باشد. مثل اینه که فرض کنید یک آقای یا یک خانمی بگه خب حالا که مشکلات اقتصادی ما داریم، مثلا پس بچه‌مون رو به قتل میرسونیم. الان بی‌حجابی رو با قتل یه بچه یکی کردی؟ من تنها فرمی که میتونم این دوتا رو به هم ربط بدم اینه که دائم التحریکی مثل تو با دیدن موی یه بی‌حجاب صابون به دست بره توی حموم و بچه‌های آینده خودش رو به قتل برسونه. یک دفتر پلیس به اضافه 10 در منطقه چیزر تهران به دلیل عدم رعایت حجاب اجباری تعطیل شد. خودتون یه قانون احمقانه میذارید، بعد خودتون هم نمیتونید اون قانون احمقانه رو رعایت کنید، بعد برای اینکه نشون بدید در اجرای اون قانون احمقانه خیلی جدی هستین خودتون رو پلم میکنید. یعنی حتی مستر بین رو اگه میذاشتین تو رأس حکومتتون انقدر نمیتونست فضا رو کمدی کنه. رئیس سازمان بسیج اصناف کشور از طراحی لباس ویژه برای فروشنده‌های زن در واحدهای صنفی خبر داد. خب البته این خیلی طرح عجیب و غریب و جدیدی نیست. همه جای دنیا مثلا دکترها لباس فرم دارن، مهماندارای هواپیما لباس ویژه ایرلاینشون رو میپوشن، حتی دزدا هم لباس مخصوص خودشون رو تنشون میکنن. حالا تو خارج دزدا با دستکش و نقاب مشکی میرن دزدی، تو ایران با ریش و پیرهن یقه بسته و جای مهر. خوبی ایران اینه که همه لباس مخصوص دارن. پوشش کادر درمانی بیمارستان‌ها باید از لحاظ امکان انتقال آلودگی دارای ویژگی‌های خاصی باشد. متخصصین حوزه پزشکی و حوزه مد و لباس اقدام به طراحی چادری کردند که این ویژگی‌ها به طور کامل در آن رعایت شده است. فاتی کماندوهایی توی خیابون کم بودن، از این بعد قراره توی بیمارستان‌ها دوکی کماندو هم ببینیم. این لباس بیشتر از این که آدمو یاد کادر درمان بندازه که یادآور اسرائیل و رفقاشه.
در مراسمی با حضور آیت الله سلیمانی، نماینده ولی فقیه در استان، از این چادر ویژه رونمایی شد. آخه لامصب با لباس دکتر و پرستار باید جوری باشه که مریض از دیدنشون حس خوب بگیره و به بهبود و سلامتی و زندگی امیدوار بشه. اینو رو تخت بیمارستان تن دکترا ببینی که فکر میکنه اومدن پیشواز مراسم ختمت میخوان زیر تابوتتو بگیرن، همونجا اشهدو میخونی. این از آرزوهای من و دوستان من بوده که همیشه بتونیم در محیط‌های بیمارستانی هم مثل سایر اماکن با حجاب کامل حاضر بشیم. کسی که توی بیمارستان اون همه رنج و عذاب و درد و بدبختی بیمارها رو ببینه، بعد آرزوش به جای بهبود مریضا این باشه که کاش حجابش کامل بوده، جاش تو بیمارستان نیست، جاش تو تیمارستانه، اونم به عنوان مریض نه کادر درمان. این معلومه به اصرار خانواده تجربی خونده ها، وگرنه علاقه قلبیش استخدام تو گشت ارشاد بوده، ولی مامان باباش گفتن تو پزشکی بخون، در کنارش ارزشی بودنم ادامه بده. یه خلا احساس کردیم تو حوزه پوشاکی که مال خودمون باشه. شروع کردیم کار تولید مد و پوشاک اسلامی ایرانی رو. به به، فاخر جامعه ایرانیان. زنگ خطر رو برای دولچه ان گابانا و لویی ویتان و گوچی و فندی و نایک و آدیداس و بقیه برندهای پوشاک به صدا در آورد. 2 تا کت شلوار ثبت کردیم. یکیشون این همین کت شلوار نمونهشه که تن من. یه مدل هم طرح خادمین، اینا برگرفته از لباس‌هایی هستن که متناسب با فرهنگ اصیل و فرهنگ سنتی ایرانی اسلامی بودن. به به، چقدر زیبا و جذاب، چه تنخوری. لعنتی کت ها، ولی در عین کت بودن شبیه کاپشن هم هست. یه استایل همچین احمدی نژاد پسند که حالا شاید خیلی دختر کش نباشه، ولی تضمینی ننه چاوز کشه. فقط اگه این لباسا رو خریدید یادتون باشه که پوشیدنشون با بقیه یکم فرق داره. پوشیدن شلوار به سمت قبله مکروهه. بیا به اینا رو بدی، نه تنها در مورد چه رنگی بودن و چه سایزی بودن و چه طرحی بودن و چه جنسی بودن لباست دخالت میکنن، بلکه واسه کدومبری پوشیدنش هم دستور میدن. ایستاده شلوار نپوشید. اگر کسی ایستاده شلوارشو بپوشه، خدای متعال به درد او رو گرفتار میکنه که درمان نداشته باشه. یعنی خدای متعال تمام کائنات و ستارگان و سیاره‌هایی که جیمز وب و فک و فامیلاش کشف کردن و گذاشته کنار و الان درگیر اینه که ما کدومبری تنبونمون رو میکشیم بالا که ما رو به درد بی درمانی دچار کنه. خب اینجوری که اگه یه زمان تو کوه و کویر گم بشیم و بخوایم یه گوشه غذای حاجت بکنیم، موقع بالا کشتن تنبون و زیب باید تمام حواسمون به صور فلکی و دق اصغر و اکبر باشه تا بتونیم خونمون رو بذاریم زمین. تازه یعنی یه شلوار پوشیدن شهری قشنگ اندازه نیم ساعت تردمیل کالری میسوزونه. شخص مسلمان لباسی که مخصوص غیر مسلمان هاست و مسلمان را شبیه به غیر مسلمان میکند نپوشد. خب آستین کوتاه نه، کروات هم که ابداً، شلوار جین که جایز نیست، شلوارک هم که مشکل داره کلا، کفش پاشنه بلند، بوت، ساپورت، مانتو جلوباز اینا هم که کلا حرامه. با این حساب آدم بره عرق فروشی خرید کنه گناهش کمتر از خرید کردن از بوتیکه. ما تو احکام شرعیمون برای همه رفتارهامون ضابطه داریم. برای لباسمون هم همینطوره. برای خوردن، برای گوش کردن، برای نگاه کردن، راه رفتن و مهمتر از همه برای چیزی که کار صبح تا شبتونه، دیدن. آقا ما یک پرابلم بزرگی داریم که همین خانه‌ای که ما زندگی میکنیم ویسی یا همین توالت از رو بغله، همین تکلیف ما می‌خواستیم ببینیم چیه. پرابلم بزرگ؟ مسترا پرابلم بزرگته؟ کوچیکش چیه؟ در دنیایی که بشر با گلوبال وارمینگ و ازدیاد گازهای گلخانه‌ای و بحران آب و تغییرات اقلیمی و کمبود منابع غذایی و انرژی طرفه، تو به جهت توالت خونتون میگی پرابلم بزرگ؟ دنبال ریشه پرابلم تو مغزت بگرد، نه توی مسترا. شما سنگ توالت رو نمیتونید کجش بکنید، ولی خودتون رو که میتونید کج کنید. بله، مختصر و مفید. خلاصش اینه که خونه مال خودت نیست، خونه که مال خودته، اونو کج کن. شما بیا یک زاویه 90 درجه، نه شما 20 درجه، یعنی یه مقداری خودتون رو کج بنشونید. بدبختی گیر کردیم ما. یعنی ما این برای واسه یه جیش ساده باید نقاله و گونیا و پرگار و خطکش و ماشین حساب ببریم با خودمون تو مسترا. والا این ابزارا رو مریم میرزاخانی میبرد دانشگاه، روزی 3 تا فرمول جدید کشف میکرد باهاشون. آیا لیزر کردن کل بدن جایز است یا نه؟ نهایتا اگر بخواد این کارو بکنه میتواند فرض بفرمایید دست و مثلا پا و مقداری از بدن رو توسط یه خانمی چنین کاری انجام بده، ولی بخواد همه بدن رو این کارو بکنه حرامه.
خب چه کاریه؟ دست و پا رو که آدم خودش با تیغ میزنه میره. اصلا ملت میرن لیزر جلسه خدا تومن میدن واسه زدن پشمایی که نه دسترسی بهشون راحته نه قابل دیدنن. غیر از این باشه مثل اینه که تو بری دندون پزشکی بگی واسه مسواک بزن، خودم رودکانال خونه انجام میدم. بحث این که آیا زن حق داره برای زایمان بره بیمارستان یا نه؟ یعنی یه سری از این سوالا اینقدر احمقانه است که اصلا جوابش مهم نیست چیه. خریت از خود اصل سوال میپاشه تو صورتت. میگه اگر زایمان طبیعی غیر طبیعی باشه، به هر حال مریض مشکل داره باید عمل جراحی بشه، خب این مشکل نداره. اما اگر زایمان طبیعی، زن حق نداره برای زایمان طبیعی به بیمارستان مراجعه کنه. الان مردم گربهشون میخواد بزاد میبرنش پیش دامپزشک، بعد بچه خودشونو همینجوری دستی تو خونه بکشن بیرون. مگه میخوان کک از تو مایکروفر در بیارن؟ چرا در صدر اسلام مگر بیمارستان بود؟ خب 1400 سال پیش تلویزیونم نبوده، پس تو غلط کردی اومدی اینجا میخوری، بمون تو همون خونه‌تون بخور. بعدش هم صدر اسلام فرودگاه و قطار و اتوبان و ماشین هم نبوده، چرا پس با شترین بر اون بر نمیرید؟ تازه انرژی هسته‌ای هم اون زمان وجود نداشته، الان اورانیوم غنی شده رو واسه حلوای نظری میخواین؟ موج انتقادهای گسترده به انتصاب سفیر جمهوری اسلامی در سازمان ملل به ریاست مجمع اجتماعی شورای حقوق بشر. در گام بعدی هم آیت الله دکتر کتابسوزیان رو بذارید رئیس سازمان بهداشت جهانی، مسئول فراستی رو هم بذارید رئیس آکادمی اسکار. حالا که تا اونجا پیش رفتید به نظر من به جای اون شعر بنی آدم اعضای یک پیکرند، مجسمه خلخالی رو هم بزنید سردر سازمان ملل. شما عملکرد آقای خلخالی رو تایید میکنید؟ حالا یکی از چیزایی به طور که قطع بله، البته خلخالی بیچاره هم اسمش بد در رفته یکم، وگرنه ما الان کسایی رو داریم که خلخالی پیششون خاله شادونه است. اصلا خلخالی اگه زنده بود احتمالاً تا الان به جرم کمکاری در صدور حکم اعدام اعدامش کرده بودن. هشدار سازمان ملل، جمهوری اسلامی به صورت متوسط هر هفته جان 10 نفر رو با اعدام میگیره. خب این نشون میده ماشین کشتار نظام دست کمی از ماشینای تولید نظام یعنی ایران خودرو و سایپا نداره واقعا. هر ساعت تقریبا نزدیک 2 نفر جان باخته داشتیم در جاده. حالا فرداست که خودروسازهای داخلی هم از روش‌های فرهنگی ترویج حجاب و عفاف واسه محصولاتشون استفاده کنن و جملات قصار ویکتور هوگو و تولستوی در مورد پراید و ال90 و بنر کنن بزنن تو سطح شهر. تازه نظر بقیه مشاهیر رو هم ما خودمون توی چیز میز پوشش دادیم. قربان، بنرهای جدیدمون در نمایشگاه کتاب خیلی اثرگذار بوده. کدوم بنر؟ همین حجاب از نگاه بزرگانی همچون ویکتور هوگو و تولستوی. آها، خب بازم از این کارا بکنی. آخه یکم با کمبود مشاهیر بین المللی مواجه شدیم. ایرادی نداره که مشاهیر بین المللی رو هم بومی سازی کنین. خب خودتو معرفی کن. حاج انیشتین هستم. 1 2 3. برای مومن صدای خنده زن نامحرم از صدای انفجار بمب اتم ترسناکتر است. آیت الله آرمسترانگ، جملتون رو آماده کردی؟ بله برادر. حتی زنان مریخی هم شاخک‌های خود را از آدم فضایی‌های نامحرم پنهان می‌کنند. شما کی هستی مادر جان؟ حاجی خانم ترزا. خوش آمدید. یه ژست غیر تحریک‌آمیز بگیرید لطفاً. ای زن، به تو از ترزا این گونه خطاب است: زیبنده ترین زینت زن حفظ حجاب است. به به، حجت الاسلام ادیسون، ارادتمندم حاج آقا. افتخار بدید یه عکس بگیریم ازتون. بفرمایید برادر. سر لخت از سیم لخت خطرناکتر است. بگیرم عکس حاج آقا نیاتون؟ بگیر برادر. بر سر و کله زنان بی حجاب سطل ماست بکوبید و در جوابشان بگویید هر عملی را عکس العملی است. شما؟ جنیفر خاتون هستم. چه شخصیت برجسته‌ای، خیلی خوش آمدید. هم مادر و مادر بزرگم خانه دارند. این شغل مادرزادیم را دوست دارم. تو هم وارد مشاهیر شدی؟ ای بابا. وطنم ای شکوه پا بر جا. چیز میزا، چیز میزا، چیز میزا، چیز میزا، چیز میزا.
خبر شادی خانم؟ سلامتی قربون شما. قربون شما. سلام به همه. کی جاش تغییر داد؟ ببین 1 میلیمتر اونورتر بود. آفرین. درست شد. چشمای تیزبین همه چی حل. اصلا مثل عقاب میمونم. این عقاب. این عقاب لیوانای سوری. تخصصم روی این قضیه است. آقا راجع به مونولوگ بیا صحبت کنیم. یه سری سوال برای من پیش اومد. تو چرا هر دفعه من مونولوگ اجرا میکنم واسه سوال پیش میاد؟ سوالا رو بعد بری توی اون برنامه شرعی چیه هشتگ شرعی اونجا بس سوالات تو بپرسی. دسترسی ندارم من مونولوگ دسترسی دارم. بگو ببینم یه چیز مسائل پیچیده ای رو بیان میکنیم و ما اینجا هاج و واج میمونیم بالاخره چی شد این نتایج به کجا رسید؟ بفرمایید من حل میکنم. بله متشکرم. ببین الان اون آقا گفتن که زنان باردار به بیمارستان نرن. به نظر شما باید چیکار بکنن؟ یعنی زنا تو خونه شوهرشون بکشاده بیرون بچه رو یا مثلا نمیدونم زرافه هم توی باغ وحش میخواد بزاد کمکش میکنن 4 نفر میرن دستپاشون میگن که بچه رو میکشه میشه اینو یکم باز من در رابطه با زرافه زیاد تجربه نداشتم ولی خب در رابطه با مسائل دیگه اگر سوال دارید خدمتتون عرض بکنم که شما چه توقعاتی دارید؟ شما خیلی توقعاتون بالاست. این عزیزان رو شما یه جوری راجع بهشون صحبت میکنید که انگار توی جمجمه‌شون به جای مثلا تشتک نوشابه چیز دیگه ای هست. اون یه قمقمه است، یه تشتک هم انداختن توش، یه تق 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 صدا میده مثلا اینجوری چیزی نیست اون تو. اصلا اینا شما مثلا تو مثلا برخوردت با کتاب با این افراد میتونه اصلا کاملا یه دنیای مجزایی باشه. مثلا تو بری نمایشگاه کتاب یه جوری دیگه آره مثلا تو میری اونجا این کارو انجام میدی در صورتی که این غلطه. روش داره، احکام داره، فرم داره. تو میری نمایشگاه کتاب اول یه خورده پیش درآمد داره. پیش درآمدش اینجوریه. آقای رئیسی در این کتاب‌ها به دنبال صفحه‌هایی بود که نسل فضای مجازی را به این دنیای واقعی بکشاند. دیدی لای صفحات کتاب این دنبال کلی چیزایی میگرده که تو اصلا به عقلت هم خطور نمی‌کنه. نه من تو لای صفحات کتاب دنبال چی میگردی؟ مثلا میری ورق میزنی دنبال لای صفحات دنبال چی؟ مطالبش محتویاتش دیگه. نه اشتباه می‌کنی دیگه. اشتباهه. محتویات و مطالبش اصلا به درد فقط شیشه پاک کردن می‌خوره. اصل قضیه چیه؟ استاد پرپکان میگه. این خطا خیلی ریزه نیست؟ خطاش خط درشته بره بچه بعد هم یعنی با تصویر همراه تصویر رنگیه بچه به دلش میشینه. یاد گرفتی عزیزم؟ شما باید در نظر داشتید. به خاطر تازه اون سوالاتی هم که داشت میپرسید مطمئن نبود. میگفت خطش ریزه نیست. بازم داشت سوال میگه. یعنی اینم مطمئن نبود که این ریزه یا نه. عکساش رنگیه. هست؟ بچه‌ها بیشتر خودش بیشتر به دلش نشسته بود کتاب بچه‌ها تا بچه‌ها. چون ببین تو میگم بعد در نظر بگیری بیمارستان، علم پزشکی، کتاب، حتی همین میکروفون برای این عزیزان یه چیز عجیب و غریب و باور نکردنیه. تو این میکروفون الان بده دست یکی از اینا ببین باش چیکار میکنه. چیکار میکنه؟ اینجوری شما در نظر بگی این اصلا شانس آوردیم حالا میکروفون رو همون تو دور و بر دهن و گوش دماغش استفاده کرد و جای دیگه فرو نکرد. یعنی اینا با تکنولوژی همین جوری هم بدی دستشون ممکنه بره تو منطقه شورت و زیر شکم مثلا. چون این اجر داره این کار. آره بله اعلام کردن تمام مسئولین هر ترکمونی که بزنن چون نیتشون خیره اجر داره. درست میگن یه جورایی. اجر درسته که زجر داره برای مردم ولی واسه خودشون اجر داره ولی اجرش هم اون دنیا نمیگیرن چون اعتقاد ندارن زیاد. همین دنیا نقد از جیب همه نقد اجرشون رو میگیرن ولی زجرش میمونه برای ملت که باید این موجودات رو تحمل بکنن. ولی شما هم رفتارتو عوض کن. شما متشکرم. سینا سوژه قسمتی که تو دوست داری بابا سوژه یا خب بگو بابا زودتر بگو من فکر کردم میخوای خودت حرف بزنی. خدا خیلی خوبه کلیپش خوبه خیلی خوبه باور کن. چشماتو
خیلی زیبا بود. رقص، آواز، هنرهای تصویری، اینوری اونوری، دیجیتال، ویدیو، سوژه یاب، تلگرام. امیدوارم متوجه شده باشید. خب شادی خانم، امشب برنامه ستاره بارونه. یعنی مهمون نه یکی بلکه دو تا داریم. دو تا هنرمند کاردرست. بسیار عالی. نیاز نواب و حمیدرضا جاودان. خیلی خوش اومدین، خیلی خوش اومدین و کمر منم داشت یه لحظه پیچه رو صندلی چرخ داره. داشتم میرفتم که بیافتم تو رودخونه. نه خدا نه. ببخشید دست خالی اومدین دیگه. قربونت برم. من چه دست خالی؟ شما ایشونو آوردی، ایشون هم شما رو دیگه. دستتون پر الان. ما قرار نبود. آره ما اومدیم هم باهاتون امشب بخندیم هم گریه کنیم. گریه که ما خیلی کردیم در طول این چند ماه. بخندیم. حالا ببینیم کی بیشتر. کدومش؟ آره. من وقتی استودیو رو دیدم دیروز که اومدیم اینجا دوستا رو دیدم، بچه‌ها رو بعضیشون ارادت قدیمی دارن بهشون، بعضی اینقدر این انرژی مچه با هم دیگه، اینقدر قشنگ میچرخه بین شما. خیلی خوشحالم از این. یعنی آدم خیال میکنه خونه‌اش دیگه احتیاج دوربین هست نیست یا یه عوضی گفت اصلا راحت باش. تو خونتی. نیاز قبلا تجربه داشته، واقعا انگار که توی سالن نشیمن خونه نشستید و دارید صحبت میکنید و گپ دوستانه و خودمونیه. یه چیزی میتونم بگم حتما در رابطه با چیزی که نیاز عزیزم گفته که اومدیم هم بخندیم هم بگریم. ببین گویا قتیبه که یک سردار خونخوار بنی امیه بوده میاد و کشتارهاش رو میکنه، وقتی به سیستان که میرسه، در تاریخ سیستان هستیم دیگه قلقم هم میکنه. بعد اون عده‌ای که میمونن خون گریه میکردن تا اینکه مردی برمیخیزه چنگ برمیداره و شروع میکنه به زدن و میگه که با این همه غم که در خانه دل است شادی باید کرد که گاه نوروز است. یعنی با تمام این غم ها غصه ها ملت ایران همواره در تاریخ با همین تونستن از خودشون دفاع کنن. یعنی تراژدی یه طرف، کمدی یه طرف. در زندگی هم همینطوره، کمدی و تراژدی با همدیگه حرکت میکنن، موازی هستن. و میگیم تو ریاضی که دو خط موازی هیچ همدیگه رو نمیرسن مگر در بی‌نهایت. یکی گفت دو خط موازی به همدیگر نمیرسن مگر اینکه خدا بخواهد. که در بی‌نهایت میخواهد. خب خیلی خوبه، خیلی خوبه. من دو تا مهمون از یه خانواده داشتم توی برنامه، ولی از دو تا خانواده یه هنرمند مجزا برای اولین باره که دو تا مهمون توی برنامه داریم و مطمئنم که برنامه متفاوتی هم خواهد بود. چه خبر؟ چه کارا کردین در طول این مدت؟ حمید جون، من همیشه در واقع
خدمتتون بودیم راجبش صحبت کرده بودم و بالاخره شد امروز خیلی تعریفتون میکرد. ما البته میدونستیم ولی خب دیگه تبلیغاتی هم که میشد خوب بود. شما هم دفاع میکردیم همیشه در حال تخریب تو بود و من تمام تلاشمو کردم که یه جوری بهش متوجهش کنم، متوجه اشتباهش کنم. حتی کار خیلی خوشگل و شاهکاری با هم درست کردیم روی منطقه طیر عطار از نیشابوری. با هم اون سفر پرنده ها رو هم به فرانسه هم به فارسی با هم کار کردیم که اون آهنگ سیمرغ که یه بار اینجا اجرا کردم یکی از کارهایی که اصلا ایده‌شو من از حمید گرفتم، مخصوصا اون قسمتی که شعر خیلی قویه، میگه عاشقم اما ندانم بر کیم، نه مسلمانم نه کافر پس چیم، لیکن از عشقم ندارم آگهی، دلی پر عشق دارم و توهی. عاشقم اما ندانم بر کیم، نه مسلمانم نه کافر پس چیم، لیکن از عشقم ندارم آگهی، هم دلی پر عشق دارم هم تویی، هم دلی پر عشق دارم هم تویی. خیلی زیباست. حالا اصلا کلی حرفای دیگه هم توش داره، ولی من این مجمعی کردن مرغان جهان و همه رو از دقیقاً ببین الان که نرده میگه مجمعی کردن مرغان جهان، اصلا عطار کاری کرده یعنی این شاهکار. ببین اتفاقات که الان داره میفته تمام این تظاهرات که هستش در تمام دنیا و همه اومدن، میگه که مجمعی کردند مرغان جهان. حالا اگه متافورشو بگیریم آدم ها، مجمعی کردند مرغان جهان، آنچه بودند آشکارا و نهان. جمله گفتن این زمان در روزگار، نیست خالی هیچ شهر از شهریار. چون بود که اقلیم ما را شاه نیست، بیش از این بیشاه بودن راه نیست. خب اینو مرغان جهان میگن. هدهد دعوتشون میکنه در مرغزار عالم، بهشون میگه که دوستان خوش آمدین، ما میخوام جمع شیم، ما احتیاج به یک رهبر داریم. میگن که رهبر که میگه هست ما را پادشاهی بی خلاف، در پس کوهی که هست آن کوه قاف. نام او سیمرغ سلطان طیور، او به ما نزدیک و ما زود دور دور. ولی تا اونجایی بخوام بریم خیلی مرارت داره، خیلی کار داره. مرغان عشق او در جان ایشان کار کرد، هر یکی بی صبری بیتاب بسیار کرد. اینجاست ببین تمام بحث ما الان اتفاقی که در موومان این و این جریانات خارج از کشور رو اینا داره میفته. عزم ره کردند و در پیش آمدند، عاشق او دشمن خیش آمدند. مولانا گفت، ببخشید عطار گفت، عطار حرف زد، مولانا هم تایید کرد. مولانا هر دوشون خیلی با استعداد بودن. ببین اینا چیزاییست که ببین همین مثلا میگم که بودم حتی شوخی با مثلا با مولانا با عطار، ببین دسک خلیزه کردن، یعنی به نظر من تقدس زدایی کردن یکی از چیزای خوبه که همه چیز مقدسه. ببین الان اینجا که ما نشستیم تمام این دوستان عزیزان اینا همش این نوت هایی که میاد بیرون، این حرفایی که شما میزنین، این دعوت که شما از ما کردین و این حسی که المدر هست، اینا همش مقدسه، میدونی؟ ولی با شوخی میکنیم، سر به سر میذاریم. شما دوتا با هم خیلی چی بهش میگن؟ کمیستری دارید. دقیقاً. و خیلی هم خوب با هم دیگه کارهای مختلف رو فکر میکنم شکل بدین و خلق کنید. ما اتفاقا یه کارم براتون آوردیم، کار حمید با ماسکه. خب که میبینید آخر مصاحبه میبینیم یا وسط مصاحبه میبینیم؟ چون الان دیگه دوتایی شما نشستین دیگه همینجوری به همین راحتی نیست. یه کار ماسک مال آخره. خب الان چی؟ خب الان چی کار داریم؟ یه چیزی الان میخوام بگم، همین که گفتی من همینجوری واقعا
ببین بگو. من میخوام یه چیزی بهت نشونم. ببین این فرض کن اوکی الان اینجوری بشه. ببین این ماسک ژاپنیه. نه این ماسک بلی نیست. این ماسک مال بالیه، مال اندونزیه. مال اندونزیه. نیاز جان شما هم اگه دوست داری مشارکتی داشته باش در این چیزی بگو هر چه باشد. که آنجا که سخن باز میماند موسیقی آغاز می شود. من دوست دارم حرفمو با موسیقی بزنی. بسیار عالی. سالفتم سالفتم فدامی کجا من اینجا بس دلم تنگ است و هر سازی که میبینم بد آهنگ است، به جز نوت‌های ساز تو ای زن که از زندگی و آزادی سخن گوید. بیا ره توشه برداریم، بیا ره توشه برداریم، قدم در راه بی برگشت بگذاریم، ببینیم آسمان هر کجا، هر کجا. آیا همین رنگ است؟ بیا برگردیم میشه سینما شدی. ممنون. نیاز نوا و همدوزه جاودان عزیز همچنان در خدمت هر دوی شما هنرمندان خوب. ولی این تموم نشد، باز هم باید اجرا داشته باشیم امشب. یعنی به این سادگی نیست که مثلا الان تموم شد و نه. شما بگید من چه نگاهی کرد طفلک. هر چی شما بگید. هر چی شما بگید. خودم آدم حرف گوش کنم. اون کار مسکش مونده. اتفاقا ما یه پروژه داریم در آینده. من یه آلبومی در دست تهیه از کارهای شاملو، مردی که واسه خنده لب نداشت، و همیشه ما میگیم که تئاتر موزیکال، ولی این موزیک تئاتراله. یعنی در کنار موزیک حمید یه بازی‌های شاهکاری با مسک میکنه که امشبم بعد مصاحبه میبینین اون کارو. چه عالی. و همین خیلی کارا و این به صورت یه آلبوم قراره بیاد بیرون و تمام قطعات آلبوم قراره به این صورت باشه یا فقط مثلا یه قطعش اینجوریه؟ چند تا قطعه از چه جوری راجع به آلبوم میخوره صحبت کنیم؟ آره راجع به آلبوم این که یه آلبوم تقریبا 7 تا 8 تا ترکه که تقریبا تموم شده است. این بستگی این انقدر پتانسیل داره، همه جوره میشه. هم به عنوان اجرا میتونه. همش هم آثار شاملوه؟
شاملو. اصلا شعر شاملوه ولی ترک به صورت موسیقی و نمایش. حالا هم میتونه حالت کنسرت باشه در کنار تئاتر، یعنی به عنوان اجرای لایو باشه، هم میتونه که چیز باشه، یعنی حالت مجزا باشه. همه کار میشه باشه کرد. بعد به صورت موزیک ویدیو هم قراره بیرون بیاد یا این پرفورمنس یا اجرای حمید قراره مگه اسپانسر پیدا کنم اون کارم میکنم. خب دیگه اگه کسی خواست اسپانسر بشه این کار هنرمندانه و فوق‌العاده رو اینم مارکتینگ. خب اینم از مارکتینگ. ولی خیلی‌ها حمید رضا تو رو دیدن، شاید یادشون نیاد. بگو خودت بگو، اعتراف از اون فیلم‌های خوبت بگو. از فیلم‌های خوبت هم بگو. آخه فیلم‌های خوب که من خودم نساختم، من بازی کردم. مهم نیست، مهم اینه که تو درش حضور داشتی. ببین تو هر فیلمی که خودت ساخته باشی راجعش حرف می‌زنی، یعنی کلا فیلم‌های کوچولو خودم ساختم، ولی اصلا ببین نمیدونم اینقدر یه جورایی که آدم هرچی بیشتر کار میکنه کمتر به نظرش میاد این چیزا. باور کن، یعنی ببین تو رو که ما با به زور آوردیم با انبر دست که داریم از هنرها و تواناییات جاودان تا آدمو یه کلمه من واقعا الان احساس مجریای 2030 بهم دست داده که دارم اعتراف اجباری از تو میگیرم به زور. این داره مثلا تمام فیلمایی که بازی کرده و کارهایی رو که تولید کرده رو تو باور میکنی که الان مثلا اینا رو زیاد به خاطر نصب بردم روش کارن کم که بگم ولی خب مثلا چند تایی که با فرانسویه بوده، با آمریکایی‌ها بوده، با انگلیسی‌ها بوده، با آلمان‌ها بوده، ملیتاشون رو داری میگی. ایرونیاش قسمت ایرونیاش اگه بگم شاید مثلا بهتر باشه، مثلا داودل برادرز مثلا امریکن ها اونا بودن و نمیدونم چند تا انگلیسی چی بود اسمش نه. بعد یک دو تا بود که بچه‌ای هستن که در آندر شادو هم بودی دیگه. آندر شادو بودم، این عنکبوت مقدس اینا که همین دیگه سنگ صبور. سنگ صبور هم که بودی با گل شیفت. خب دیگه بگو دیگه. بعد یکی که سینا من بیشتر از هر چیزی تحت تاثیر قرار داد، در تو خاطرم موند، فیلم دست نوشته ها نمیسوزند مال محمد رسولوفه. اومدم حرف بزنیم درباره دست نوشته ها. تو نگران خاطرات من درباره خودتی. اینجا بحث امنیت ملی در میونه. دو نسخه دیگم پیش آدمای مطمئن هست. هر بلایی سر من بیاد اون خاطرات منتشر میشه. تنها ابزار شما زدن برچسب‌های اخلاقیه. همین. این فیلم اگه ندیدین ببینین. من فکر کنم کار خیلی موفقی بود. موفق از در این که نمایش داد و بازتاب داد اون چیزی که در ایران میگذره در مورد قتل‌های زنجیره‌ای و این چیزها بود. نه الان که اینجوری هم تفلک شرایطشون اصلا واقعا قابل بازگو کردن هم نیست به عنوان یک هنرمند. ولی محمد اینجوری میره جلو دیگه. خیلیشون بعضیشون نه، بعضیشون اینجوری‌ها نیست، ولی بعضیشون واقعیه. محمد از اون کساست که آره خیلی دیگه فیلم‌های تلویزیونی فرانسوی و اینها کار دوبله کردی؟ دوبلاژ دوبلاژ خوبه. نیاز رو واقعا آوردید که یادآوری کنه به خودش که چه کارایی کرده. خدا اینجوری کنم. من در 2 سال پیش در فرانسه یک فیلمی خانم کانادایی ساخته بود که من دوبلاژ صدای مردش رو به فرانسه انجام دادم و در فستیوال صداهای فرانسه با اکثریت قریب اتفاق به من جایزه بهترین صدای مرد فرانسه داد. دیگه اینو گفتم، ببخشید به خدا با سختی تمام گفتم. کاملا پیدا بود، ولی خب واقعیت همیشه سخته گفتنش. من خسته شدم چرا خدا کشتی منو. ولی خب واقعا هم صدات قشنگه و به علت اینکه خیلی هم خوب صحبت میکنی و فن بیان خوبی داری، صدات چند برابر دلنشین تره. قربونت برم. مثل بقیه اعضای بدنت و صورت مهربون و پر از مهرت. قربونت برم. دمت هم گرم. ولی امشب شما دوتا تو که اصلا حرف نداری، یه بخشی از حرفاتم که با موسیقی زدی، بقیه‌اش هم بعد الان بزنی، بقیه صحبتاتم
شما هم که دیگه منتظر تکلیفت مشخصه، با انبرده است ازت حرف کشیدیم. امیدوارم با آچار پیشگوشتی مجبور نشیم ازت موسیقی و چیزای دیگه بیرون بیاریم. ببین یه چیزی فقط بگم در رابطه با کار با نیاز عزیزم، یعنی واقعا بگم برای اینکه نیاز الان خودش نمیگه، من میگم لغه ابسولو، یعنی گوش مطلقه از نظر شناخت صوت و دیگه تمام وجودش همینجوری نوت و سولفژ میباره واقعا. بعد وقتی با هم اجرا میرفتیم یه جاهایی که من داشتم خرابکاری میکردم، این یهو یک امپروویزاسیونایی میکرد، بدیهه سازیایی میکرد که این صدا بره اون زیر، بعد آخه من احساس قدرتی میکردم و همواره اینجوری بود. یعنی ما با هم دیگه اینجوری با این حس کار کردیم. کار تیمی یعنی همین دیگه، یعنی نقص‌های همدیگر رو با توانایی‌های فرد مقابل پوشوندن. حتی نقص نه. حالا مثال میدم برای خودش فکر میکنه که مثلا همه جاش چیز داره، مثلا داستان داره، قصه داره، شعر داره اینا. بعد من اینو بر اساس حرف خودش گفت سولفژ، من مثلا به اون خوبی که تو بلد نیستم گفتم خب حالا اینجاهاشم حالا منم 2 دقیقه حرف بزنم آدم نمیذاره. این نکته رو بذارید من الان که گفت بذارید من یه نکته رو بگم. ببینید دوستان، این یک برنامه 50 دقیقه‌ایه. خب بخش مصاحبه مهمون حدوداً 20 دقیقه است. بعضی وقتا مهمون ها که دارن صحبت میکنن تو این گوشی من کارگردان داره میگه آقا بسه بدو، بعد برسیم به بخشای دیگه برنامه. برای همین من مثلا چون این تو داره صحبت میکنه یه دفعه میام توی حرف مهمون که برسونمش به اون تایمی که مد نظرمونه، وگرنه من اونقدر آدم بیشوری نیستم که وسط حرف مهمون عزیزی که تازه رفیق خودم هم هست و با زور و چک و لگدم دعوتشون کردیم بیام وسط حرفش حرفی بزنم. حالا بگو حرفتو دوباره. یه چیزی داشتی میگفتی من پریدم وسط حرفت. اجرای ایشون نه فقط همین نسبت حرفی که حمید زد با اون تشکر در خواستم به شما که با حمید همیشه انقدر داستان و چیز داره و با موزیک من همیشه، یعنی میگه این میگه میگم فرهزاد تیمید دیگه. تیمید و بهترین اتفاقا برای ما افتاده که این تیم به این خوبی امشب اینجاست و قراره توانایی‌های تیمیشون رو به معرض نمایش بذارم. بیا بریم. ببین یه چیزی من اخیراً میدونی چیکار میکنم وقتی میخوام یه چیزی شروع کنم، نه عشق دیگه. ببین یه چیزی میخوام شروع کنم تمومش نمی‌کنی. میگم به نام خیابان رزمنده و پرتوان که از این برتر اندیشه بر نگذرد. قافیه هم نداشت که میدونم بیت یعنی مصرع دومش مال فردوسیه، مثلا اولش مال بنداست دیگه. 2 تا قدر رو هم بیافتم دیگه تشعین میشه دیگه. ببین نمیدونی به خاطر چی میگم به نام خیابان. امروز دیگه میگم به نام خیابان، دیگه نمیگم به نام خدا. آره میگم اگه خیابونا بخواد موفق میشیم، دیگه نمیگم اگه خدا بخواد انشالله، دیگه نمیگن. برای سلامتی، برای آزادی. دم همگی گرم. همراه شما هستم. کارم از گریه گذشته است، بدان میخندم. این همه ماسک، این همه نقاب، این همه چهره پنهان در پس چهره ها، تکانم نده اشکهایم فرو می چکند. آی آدم ها که بر ساحل نشسته شاد و خندانید، یک نفر در آب دارد می سپارد جان.
یک نفر دارد که دست و پای دائم میزند روی این دریای تند و تیره و سنگین که میدانید آدم ها آدم ها Hey you, sitting on the shore, laughing in joy. Someone is dying in the waves. یک نفر می سپارد جان آدم ها آدم ها Et toi, assis sur le rivage, riant avec la joie. Quelqu'un est en train de mourir dans les vagues. Oui. یک نفر می سپارد جان رفت جانم ز جانم چه خواهی ناله مرد در ناتوانی از تن ناتوانم چه خواهی آی آدم ها آدم ها یک نفر می سپارد جان واقعا ممنون که استودیوی ما رو آتیش نزدیم بچه‌ها. یعنی هنوز دود داره از سقف و پنجره و در و دیوار و 8 دفعه این فایر آلارم صداش در اومده و پلیس ریخته اینجا. اشکال نداره. بچه‌ها رو الان مثلا شلنگ اینجا گوش نمیدن که مثلا ماشین آتش نشانی میاد شلنگو باز میکنه. اینجا الان نصف بچه‌ها رو آب برده، بچه‌ها پنگ کردن خودشون رو خوشن و الان عواقب زیادی داره به هر حال بله دستشون درد نکنه. به پایان برنامه این هفته هم رسیدیم. امیدوارم برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. به صورت آنلاین یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام ام بی سی پرژیا میتونید برنامه رو جدا جدا ببینید. کانال تلگرام من رو اگر دنبال اشغالید قرتی بازی به قول کانال تلگرام من ویدیوهای پشت صحنه و ویدیوهای مربوط به یوتیوب و مخصوص یوتیوب و تو کانال یوتیوب، پست مربوط به برنامه هم، نظرتون راجع به مهمون و موضوعاتی که حالا دلتون میخواد راجع به برنامه امشب تو اینستاگرام شادی یا زیر پست من تو اینستاگرام بنویسید. شبتون بخیر.